забони шеъри рӯдакӣ забони меъёр ва забони адабии мост ки онро бо гузашти 12 аср мо имрӯз низ истифода мебарем ва бо шеъри рӯдакӣ ҳар рӯз сухан мегӯем. эмомалӣ раҳмон. абӯабдуллоҳ ҷаъфар бини муҳаммад рӯдакӣ соли 858 дар деҳаи панҷруди водии Зарафшон ба дунё омадааст. рӯдакӣ тахаллуси шоирии устод аст ки аз номи деҳаи зебои худ рӯдак гирифта шудааст. падари рӯдакӣ аз табақаи боимтиёз ва шахсони соҳибэҳтироми водии худ буда ба тарбияи фарзандаш аҳамияти бузург додааст. ӯ маълумоти ибтидоиро дар зодгоҳи худ гирифта аз худ истеъдоди баланде зоҳир намудааст. рӯдакӣ чунон зираку доно будааст ки дар синни 8-солагӣ қуръонро ба пуррагӣ ҳифз намудааст. шеърҳои рӯдакӣ сода, равон ва ниҳоят пурмазмунанд. چون تیغ به دستاری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. این تیغ نه از بهر ستمکاران کردند، انگور نه از بهر نبیذ است به چرخوش. عیسی به ره دید یکی کشته فتاده، حیران شد و بگرفت به دندان سر انگشت. گفتا که کی را کشتی تا کشته شدی زار، تا باز که او را بکشد آن که تو را کشت. انگشت مکن رنج به در کوفتن کس، تا کس نکند رنج به در کوفتند مشت. دلا تو کی همی جوی منی را، چی داری دوست هر ز دشمنی را. چرا جوی وفا از بی وفای، چی که بی بیهوده سرد آهنی را. ایا سوسن بون گوشی کی داری، برشکی خیشتن هر سوسنی را. یکی زین برزنی نو راه و برشو، که در آتش نشانی برزنی را. ببخشا ماه من بر من ببخشا، مکشتش عشق خیره چون منی را. بیا اینک نگه کن رودکی را، اگر بی جان روان خواهی تنی را. بخندد لاله بر صحرا بسانی چهره لیلا، بگرید ابر بر گردون بسانی دیده مجنون. زیابی جوی هر ساعت همه بوی گلاب باید، در او شست است پنداری نگاری من رخ گلگون. устод рӯдакӣ азми сафари самарқанд мекунад ва дар мадрасаҳои ин шаҳри бостонӣ таҳсили илм намуда дониши худро сайқал медиҳад. дар таърихи илму фарҳанги адаби тоҷикӣ ӯро бо номҳои сардафтари адабиёти классикӣ, асосгузори назми тоҷикӣ, устоди шоирон, султони шоирон, маликшуаро ва одамушшуаро ёд мекунанд. ӯ шеъру шоириро ҳанӯз аз 8-солагиаш оғоз намудааст. рӯдакӣ дар баробари зеҳни гирову ақли расо овози хуш ва савти дилкаше низ доштааст. صورت شعر و آواز خوشی رودکی از زادگاهش پنجرو تا به سمرقند و بخارا و درگاه سامانیان می رسد. او در دربار سامانیان بنا به گفتش بزرگی و نعمت می یابد. کرا بزرگی و نعمت ز این و آن بودی، مرا بزرگی و نعمت ز عالی سامان بود. بوی جوی مولیان آید همه، یادی یاری مهربان آید همه. رگی آمو درستی های او، زیری پایم پرنیان آید همه. آبی جیهون از نشاطی روی دوست، خنگی ما را تا میان آید همه. ای بخارا شاد باش و درزی، میر نزد شادمان آید همه. میر ماه است و بخارا آسمان، ماه سوی آسمان آید همه. میر سر است و بخارا بوستان، سر سوی بوستان آید همه. بی روی تو خورشید جهان سوز مباد،
هم بیت چراغ عالم افروز مباد. با وصل تو کس چو من بدآموز مباد. روزی که تو را نبینم آن روز مباد. достони калила ва димна аслан достони ҳиндӣ буда дар асри 6 аз ҳиндӣ ба паҳлавӣ тарҷума шудааст. баъдан ба арабӣ баргардонида шуд. калила ва димна асари панду ахлоқӣ мебошад ки рӯдакӣ онро аз рӯи тарҷумаи тоҷикии балъамӣ ба риштаи назм кашидааст. شاعر قصیده هایش که از پیری مادری ما قصه کلیله و دیمنه سندبادنامه و غیره را ایجاد نموده است. این شاعر بزرگ که پایه های ادبیات اصیل تاجیک را به زبان فارسی در عصر 10 گذاشته بود، شخصیت فوق‌العاده بود. گر بر سر نفس خود امیر مردی، بر کور و کر ار نقطه نگیری مردی. مردی نبود فتاده را پای زدن، گر دست فتاده بگیری مردی. تا جهان بود از سر آدم فراز، کس نبود از رای دانش به نیاز. مردمانی بیخردند در هر زمان، رای دانش را بر گونه زبان. گیر کردند و گرامی داشتند، تا به سنگ اندر همه بنگاشتند. دانش در دل چراغی روشن است، و از همه بد بر تنی تو جوشن است. رودکی در شعرش با درد و علم و حسرت زیاد از سراسر سودن و ریختن دندانهایش که مثل چراغ تابان، ستاره سحری، دور و مرجان و قطره باران بودن نیز خبر داده است. چنین به نظر می رسد که شاعر علاوه بر مصیبت پیری، سفیدی موی، فرو ریختن دندانها، ناتوانی جسمانی و برجاماندگی بر اثر مصیبت سخت زمانه، تنهایی و بیچارگی و بیچیزی و بیکسی کشیده بوده است. مرا بسود و فرو ریخت ترچه دندان بود، نبود دندان لابل چراغ تابان بود. سپید و سیم زده بود و دور و مرجان بود، ستاره سحری بود و قطره باران بود. یکی نماند کنون زان همه بسود و بریخت، چی نحس بود همانا که نحس کیوان بود. نه نحس کیوان بود و نه روزگار دراز، چی بود من بگویم قضای یزدان بود. جهان همیشه چو چشمش گرد گردان است، همیشه تا بود آیینش گرد گردان بود. همان که درمان باشد به جای درد شود، و باز درد همان کس نخست درمان بود. کهن کند به زمانه همان کجا نو بود، و نو کند به زمانه همان که خلقان بود. بسا شکسته بیابان که باغ خرم بود، و باغ خرم گشت آن کجا بیابان بود. همه چی دانی ای ماه روی غولی موی، که خول بنده از این پیش بر چه سامان بود. به زلف چوگان نازش همی کنی تو بدو، ندیدی آنگه او را که زلف چوگان بود. شد آن زمانه که رویش بسان دیبا بود، شد آن زمانه که مویش بسان قطران بود. چنان که خوب مهمان و دوست بود عزیز، بشد که باز نیامد عزیز مهمان بود. بسا شکسته بیابان که باغ خرم بود، و باغ خرم گشت آن کجا بیابان بود. همه چی دانی ای ماه روی غولی موی، که خول بنده از این پیش بر چه سامان بود. به زلف چوگان نازش همی کنی تو بدو، ندیدی آنگه او را که زلف چوگان بود. شد آن زمانه که او شاد بود و خرم بود، نشاط او بفزون بود و غم به نقصان بود. بسا کنیزک نیکو که میل داشت بدو، به شب زیاری او نزد جمله پنهان بود.
روز چون که نیارست شد به دیدن او، نهیب خواجه او بود و بیم زندان بود. نوید روشن و آواز خوب و روی لطیف، کجا گران بود ز من همیشه ارزان بود. همیشه شاد و ندانستم که غم چه بود، دلم نشاط و طرب را فراخ میدان بود. دلم خزانه پرگنج بود و گنج سخن، نشان نامه ما مهر و شعر عنوان بود. بسا دلا که بسانی حریر کرده به شعر، از آن سپس که به کردار سنگ و سندان بود. همیشه چشمم ز زلفکان چابک بود، همیشه گوشم ز مردمی سخندان بود. یال نه زن و فرزند نه معونت نه، از آن سپس تنم آسوده بود و آسان بود. تو رودکی را ای ماه رو همی بینی، بدان زمانه ندیدی که این چنینان بود. بدان زمانه ندیدی که از جهان رفته، سرود گویان گویی هزار دستان بود. شد آن زمانه که او انصراد مردان بود، شد آن زمانه که او پیشکار میران بود. همیشه شعر وراز ملوک دیوان است، همیشه شعر وراز ملوک دیوان بود. شد آن زمانه که او شاعری خراسان بود، کجا بگیتی بود از نامور دهقان، مرا به خانه او سیم بود و حملان بود. که را بزرگی و نعمت ز این و آن بوده، مرا بزرگی و نعمت ز عالی سامان بود. بداد میر خراسان 40,000 درم، در او فزونی یک چند میر ماکان بود. و زولیاش پراکنده نیز 8,000، به من رسید بدان وقت حال چونان بود. چون میر دید سخن دادی مردی خویش، ز اولیاش چنان کس امیر فرمان بود. کنون زمانه دیگر گشت و من دیگر گشتم، عصا بیار که وقتی عصا و انبان بود. میراثی ادبی باقی‌مانده استاد رودکی از قصیده، غزل، قطعه، ربویی و مثنوی عبارت است. مخصوصاً غزل‌های او از نگاه مضمون و مندرجه و مانند قصیده‌های او رنگارنگ و غنی می‌باشند. بوی جوی مولیان آید همه، یاد یاری مهربان آید همه. آب جیحون با همه پهناوری، خنگ ما را تا میان آید همه. میر ماه است و بخارا آسمان، ماه سوی آسمان آید همه. آفرین و مدح سود آید همه، گر به گنج اندر زیان آید همه. ای بخارا شاد باش و دیر زی، میر نزدت مهمان آید همه. بعد 3 سال به زادگاه خود برگشتن، یعنی سال 941، رودکی از عالم گذشت. جسد او را در صحن بستان پنجرود به خاک سپاریدند. رودکی رفت و ماند حکمت اوی، گل بریزد نریزد از وی بوی.